مسئله 2.40. توی این مسئله یک گلوله با سرعت v0 پرتاب میشه داخل یک مایعی که شتابش منهای k در v به توان 2 هست. از همون خواسته فاصله d رو به دست بیاریم که سرعت به v0 دوم میرسه، سرعت نصف میشه و زمانی که طول میکشه تا این اتفاق بیفته. از رابطه a ds مساوی v dv استفاده میکنیم، ولی از اونجایی که شتاب تابع از سرعت هست باید ببریمش طرف دیگه رابطه و بعد انتگرال بگیریم. یعنی به این صورت در میاد. حالا طرفینش رو انتگرال میگیریم. البته به جای ds میتونیم dx هم بذاریم، چون اینجا مسافت رو با x نشون داده. در واقع xش از اینجا از 0 شروع میشه تا مقدار d که مورد نظر ما هست که توی این فاصله سرعت از v0 میرسه به v0 دوم. این انتگرالی که میخوایم بگیریم خب سمت چپ که خود d میشه برابر هست با انتگرال از v0 تا v0 دوم v dv تقسیم بر a که a منهای k v به توان 2 هست. v صورت با یکی از v های مخرج ساده میشه انتگرال منهای 1 تقسیم بر k ln v. در واقع ln قدر مطلق v میشه از v0 تا v0 دوم. میتونیم این رو به صورت 1 تقسیم بر k بنویسیم. حدود انتگرال رو اگر جایگذاری بکنیم میشه ln v0 منهای ln v0 دوم. در واقع این منفی رو بردم داخل حدود انتگرال و این هم برابر هستش با 1 تقسیم بر k ln v0 تقسیم بر v0 دوم که برابر میشه با ln 2. این جواب فاصلمون هست و زمان رو خواسته. رابطه که برای زمان داریم میتونیم بگیم که dv برابر هست با a dt. باز اینجا به همون علت که شتاب تابع از سرعت هست میتونیم رابطه رو به این صورت نشون بدیم که dt برابر هستش با dv تقسیم بر a. از این رابطه از طرفینش انتگرال میگیریم از 0 تا t زمانی که طول میکشه. توی این فاصله سرعتمون از v0 به v0 دوم میرسه. این انتگرال رو اگه حساب بکنیم در واقع t برابر میشه با انتگرال dv تقسیم بر منهای k v به توان 2 که این انتگرال برابر میشه با 1 تقسیم بر k v. v هم از v0 تا v0 دوم. یه جایگذاری انجام میدیم برابر میشه با 1 تقسیم بر k ضربه در v0 دوم که حالا این 2 میره توی صورت منهای 1 تقسیم بر k ضربه در v0 که نهایتاً جواب برابر میشه با 1 تقسیم بر k در v0. این میشه زمانی که طول میکشه تا این گلوله سرعتش نصف بشه.